به نام خدا، درود بر شما دوستان عزیز. استاد ایتوش هستم. امروز در این ویدیو قراره درباره تاریخچه و افراد مهم و تاثیرگذار در علوم غریبه صحبت کنیم. خب طبیعتا هر علمی افراد معروفی داره، افرادی داره که این علم رو وارد ابعاد بالاتری کردن، باعث رشد این علم ها شدن. خب مثلا تو علم فیزیک انیشتین رو داشتیم و تو ریاضیات مثلا افراد دیگه. خب طبیعتا افراد بزرگ هم تو علوم غریبه بودن که بسیار مؤثر بودن، بسیار تاثیرگذار بودن در علمی که امروز در دسترس ماست. خب بریم سر اصل مطلب. ببینید عزیزان، اول درباره تاریخچه صحبت کنیم. از روزی که حضرت آدم خلق شد و به دلیل نافرمانی و سرپیچی ابلیس در موضوع سجده کردن در مقابل انسان و همچنین گناهی که از طرف حضرت آدم رخ داد، حضرت آدم به سمت زمین فرستاده شد به دستور خداوند و محکوم شد که تا آخر عمر هم او و هم نوادگان و فرزندان اون روی این زمین زندگی کنند. پس بنابراین ما باید این نکته رو در ذهن داشته باشیم که موجودی به نام شیطان یا حالا ابلیس یا تو منابع مسیحی لوسیفر یا عزازیل، حالا کاری نداریم که اینا یکی هستن یا نیستن، بحث سر اینه موجودی وجود داره که چشم دیدن ما رو نداره. خب اگر که بدونید که خیلی خوب، اگر هم نمیدونید من خدمتتون عرض خواهم کرد. همون جور که حضرت آدم اولین انسان بود، شیطان هم ابوالجن بود، یعنی پدر همه اجنده. بنابراین خب نفوذ زیادی در موجودات متافیزیکی یعنی اجنده داشت. خب یه سری ها از شیطان پیروی کردن و جز شیاطین شدن و یک سری ها هم پیروی نکردن و به همون دین خداوند ادامه دادن. حالا داستان از چه قراره؟ ببینید عزیزان، تایم یا زمان دقیقی برای اینکه ما بگیم تو این زمان سحر و جادو به وجود اومد و پایه‌گذاری شد مطرح نشده، ذکر نشده. اما افراد بزرگ در برهه‌های متفاوت تاریخی بسیار اثر گذاشتن در رشد و پربار شدن این علم. خب عزیزان، اگر ویدیو قبلی رو نگاه نکردید خدمتتون میگم برید نگاه کنید، چون ادامه هست، پشت سر هم ما داریم صحبت میکنیم مطالب. توی قسمت قبلی ما گفتیم انسان وقتی فهمید یه سری پارامترها، یه سری عوامل، یه سری شرایط، یه سری اتفاقها به وجود میاد، رخ میده و انسان هیچ کنترل روی اون نداره، به این نتیجه رسید یک انرژی وجود داره و این انرژی از شانس بسیار قدرتمنده و میتونه زندگی انسان رو تحت تاثیر قرار بده. با مرور زمان و اومدن پیامبرهای متعدد و آگاهی یک مقدار بالا رفت و متوجه شدن بله، پس یک سری موجودات به نام اجنه و عرضم به حضورتون ملائک وجود دارن در جهانی غیر مادی، در جهانی ماورایی، در جهانی که خیلی وسیع‌تر از این جهانه، محدودیت‌های این جهان نداره و بسیار میتونن روی زندگی انسان اثرگذار باشن و تأثیر بذارن. ولی نکته‌ای که از طرف همه ذکر شد این بود که ورود انسان در این ارتباط حرام تلقی شد و گفته شد که انسان نباید به دنبال گرفتن ارتباط با این جهان ماورایی باشه، حالا چه اجنه، چه با هر دینی و چه ملائک، نباید دنبال این ارتباط باشه و باید دوری کنه و خودش مشکلات خودش حل کنه. اما افراد آگاه، افرادی که اهل مطالعه، اهل فکر کردن و اندیشیدن بودن، به این نتیجه رسیدن که اگر قدرتی هست ما باید بتونیم از اون قدرت بهره ببریم، چون خیلی از مسائل توی زندگی ما شاید با تلاش و کوشش ما واقعا حل نشه، چون ما واقعا نتونیم تأثیر رو اون زمین رو بذاریم بنا به دلایل متعدد. مثلا شما فرض کنید تو شرایط فعلی خب به حال شرایط اقتصادی سخت شده، خب شاید واقعا شما اهل کار باشید اما کار مناسب، درآمد مناسبی وجود نداشته باشه. خب چاره چیه؟ دقیقاً همین وضع هم اون زمان وجود داشته و چون سحر و جادو هم گفتم به صورت انحصاری توسط پادشاه ها مدیریت میشد، طبیعتا اگه کسی میخواست وارد این زمینه بشه باید به صورت مخفیانه وارد این زمینه میشد و خودش یه سری مسائل رو تجربه میکرد. اینجوری نبود اون موقع که مثلا طرف بگه خب مثلا مثل امروز بگه من میخوام علم فیزیک رو یاد بگیرم، بگم خب برو این کتاب ها رو بخون. چنین چیزی اون موقع وجود نداشت. اگر نسخه هایی هم بود
توسط ساحران بزرگ نوشته شد و فقط دست خودشون بود، انحصاری بود. بنابراین افراد آگاه شروع کردن به اندیشیدن که چجوری میتونن یه ارتباطی برقرار کنن با یه جهان ماورایی. به مرور زمان روش‌های متفاوتی تست شد. یه سری‌ها جواب نداد، یه سری‌ها ضعیف جواب داد، یه سری‌ها خوب جواب داد و این روش‌هایی که خوب جواب داد و قطعی بود و جزء مجربات بود و 100% بود، کتاب شدن توسط اساتید بزرگ و افرادی که بسیار مؤثر بودن تو این زمینه که حالا نام‌های عزیزان رو خدمتتون خواهم گفت و بسیار باعث رشد و ترقی این علم شدن. این باعث شد که مردم معمولی هم بتونن مدد بگیرن از این علم. حالا شاید خودشون دست به عمل سحر و جادو نمیزدن، اما میتونستن به این افراد بگن و براشون انجام بدن. پس طبیعتا میگم تاریخ زمان مشخصی برای پیدایش طلسم و سحر و جادو وجود نداره، اما اگه ما بخوایم یه تاریخ بهش نسبت بدیم، دقیقاً سحر و جادو زمانی شکل گرفت که انسان فهمید آقا خودش تنهایی نمیتونه مشکل خودش حل کنه. یه سری نیروها وجود داره و درسته هیچ درکی ازش نداره، اما انبیایی که اومدن از طرف خداوند همه این رو تایید کردن که بله جهانی هست غیر مادی و موجوداتی هستن بسیار قدرتمند. یه مثال براتون میزنم. چرا میگم اون جهان محدودیت های اینجا نداره؟ ببینید عزیزان، شما فرض کنید یک اتاق 9 متری رو فرض کنید. این در ظاهر و در جهان ما که جهان مادی 9 متر، امکان داره همین 9 متر در جهان غیر مادی بسیار وسیع باشه، مثلا در مساحت یک زمین فوتبال باشه. شما توی اتاق 9 متری طبیعتا خودتون هستید و به حال وسایلتون، اما امکان داره در جهان موازی اون در جهان غیر مادی این به مساحت یک زمین فوتبال باشه و هزاران موجود تو اون زندگی کنن. من یه مثال میزنم براتون. فرض کنید شما تو اتاقتون هستید و این مثال یه مثال واقعیه و در آینده درباره‌اش به صورت مفصل صحبت خواهیم کرد. یک دسته جن داریم به نام عامر که بهش عمار مکان یا واژه‌های دیگه هم بهش اطلاق میشه یا عمار، ولی درستش عمار مکانه. خب این جن کاری به انسان ندارن، ولی فقط و فقط در مکانی حضور دارن که انسان هست، در مکانی حضور دارن که انسان اونجا مستقره. و خیلی جالبه، شما فرض کنید تو همون 9 متر که شما تنها میتونید تو زندگی کنید، یه تختی حالا وسایلتون، تو همون 9 متر امکان داره چند قبیله از این موجودات حضور داشته باشن و با تعداد بالا. یعنی امکان داره توی یک تیکه مثلا 1 متری یک قبیله یهودی باشه، توی یک تیکهش مسلمان باشه، یک تیکه دیگهش مسیحی باشه با ادیان متفاوت. خب شاید سوال پیش بیاد چجوری جا شدن چون اون جهان این 9 متر نیست، تعریف نشده، خیلی وسیع‌تر از این حرف هست و همینقدر هم اونا قدرت دارن و این باعث شده که انسان هم اون بحث این که به حال مسائل وجود داره که نمیتونه حل کنه و از اون طرف کنجکاویش باعث شد که این علم رشد کنه. خب افراد بزرگی هستن که تو این علم بسیار به این علم بسیار مدد رسوندن، این علم رو خیلی گسترش دادن، خیلی پربار کردن، مثل آقایان میرداماد کبیر، ابوریحان بیرونی، ابن سینا، استاد مغربی. حتما درباره آیات مغربی هم صحبت خواهیم کرد به صورت مفصل. یه نکته هم بهتون بگم دوستان، سوره‌های مغربی همون سوره‌های قرآنه که به وسیله قسم‌هایی توسط ارباب طلسمات قدرتش بسیار زیاد شده. یعنی گاهن شما، حالا بهتون آموزش خواهم داد، با خوندن یکی از سوره‌های مغربی به روش استاد مغربی شما میتونید موکل تسخیر کنید، اینقدر قدرت داره. در صورتی که اگه اون سوره رو به صورت عادی قرائت کنید شاید چنین اتفاقی طبیعتاً چنین اتفاقی نخواهد افتاد. و همچنین شیخ بهایی، خب همین عزیزان منابع دارن، کتاب‌های متعددی دارن و من خیلی ارادت خاصی دارم به وزیر حضرت سلیمان ابن داوود، آصف ابن برخیا. بسیار قدرتمند بودن تو این عرصه. و حالا درباره جادوگرهای خارجی صحبت کنیم، مثل آرتمیس، مثل مالدایر، مثل اگنس واترهاوس، مثل مادر شیطان و حتی طلسمات ودو. حالا تلفظات دیگه هم داره ولی درستش ودوه. خب این طلسم بیشتر حول
آیین ها هست. طبیعتا هر طلسمی شما وقتی میخوای انجام بدی یه سری آیین ها داره، ولی طلسمات ودو بیشتر بر پایه آیین ها میره جلو، یعنی کمتر پیش میاد مثلا شما چیزی رو بنویسی. خب و حول یک عروسک و یک سری آیین ها هست که گاهن به صورت چند نفره انجام میشه و به رهبری خود ساحر اصلی. خب این و طلسمات ودو مهدش جایی که متولد شد آفریقا، هنوز هم در بخشی از کشورهای آفریقایی مثل نیجریه افرادی هستن که دینشون ودوه. پس میخوام بگم که سحر و جادو و طلسم فقط مخصوص خاورمیانه و آسیا نیست. خب به زبانهای متفاوتی گفته شده، زبانهای بسیار متفاوت، بیشتر عربی و اردو، لاتین هست، انگلیسی هست، مثلا کتاب 9 دروازه لوسیفر خب با زبان انگلیسی نوشته شده. و خب یک جا من دیدم اومدن گفتن که آیا طلسماتی داریم به زبان فارسی؟ بله داریم، ولی متاسفانه نسخه‌های متعددی از این طلسمات در زمان حمله مغول‌ها به ایران از بین رفت و خیلی هاشم به صورت عمدی از بین بردن خود مردم ایران، چون می‌خواستن دست به حال سلاطین مغول نیفته. این نکته یه خدمتتون ذکر کنم عزیزان. طلسمات بر اساس حالا اینکه تو هر مهد، هر کدوم مهدی داره دید، تو هر کشوری تو هر منطقه‌ای به وجود اومده، خب بر اساس زبونی که اون موقع داشتن خب نوشته می‌شده. در آینده ما ویدیوهای خواهیم گذاشت که زبان‌های متفاوت و رایج دعانویسی رو بهتون آموزش خواهیم داد، مثل الفبا دیگه ABCD، اونا هم به همین شکل. و نحوه تلفظش چون بسیار مهمه، چون گاهن برای خیلی از طلسمات ما باید اذکاری رو بخونیم، عزیمت‌هایی بخونیم و نوع قرائت بسیار مهمه. چرا مهمه؟ فرض کنید من میخوام یه نفر صدا کنم، وقتی اسمش رو درست بگم اون فرد برمیگرده و واکنش نشون بده دیگه. طبیعتا اگه اشتباه بگم خب میگه پس با من کاری نداره. پس در یه جمع‌بندی زمان مشخصی برای پیدایش طلسمات و سحر و جادو وجود نداره، اما به صورت کلی میشه زمانی گفت که اون مبحث به وجود اومد که انسان فهمید نمیتونه خیلی مشکلاتش رو خودش حل کنه و به این نتیجه هم رسید که باید یک مقدار کنجکاو باشه و با این است یک سری حالا اتفاقاتی از آسمون بیفته و مشکلاتش حل شه، با خودش حرکت کنه. و گفتیم که افراد مؤثری هستن تو این علوم، چه ایرانی چه حالا مربوط به کشورهای دیگه و فقط مربوط به داخلی نیست. چون اکثرا دیدم مثلا میگن برگرفته شده از کتاب مثلا شیخ بهایی، نمیدونم 72 دیو مثلا سلیمان. خب کتابات متعدده، حالا اینا بیشتر رایج شدن. بنابراین عزیزان ما سعی میکنیم تمام طلسمات و دعاهایی که مربوط به این افراد بزرگتر مورد بررسی قرار بدیم، آموزش بدیم و حتی طلسماتی رو آموزش بدیم که متاسفانه بنا به دلایلی افرادی که صاحب سبک بودن و این طلسمات به وجود آوردن اسمشون ذکر نشده. حالا بنا به دلایل متعددی خیلی هاشون اسمشون حذف شده و علت این بوده چون تو دربار کار میکردن، نباید شخصیت اونها لو میرفته. ممنون که ما رو همراهی میکنید. انشالله در ویدیوهای آینده به صورت مفصل درباره واژه موکل صحبت خواهیم کرد. یا علی.